امشب در 24 واکنش‌های گسترده به صحبت‌های عباس عراقچی درباره برکات تحریم. چرا؟ من میدونم تحریم یعنی چی، هزینه‌هاشو میدونم یعنی چی، مشکلاتشو میدونم یعنی چی، ولی برکاتش هم میدونم یعنی چی. شمار زیادی از شهروندان میگن نتیجه تحریم برای اونها سفره‌ها و یخچال‌های خالیه. کلا کلا امریکا، کلا کلا امریکا، کلا کلا اسرائیل. رژه نیروهای هشت شبی در بغداد بعد از فشار واشنگتن برای خلع سلاح. سفیر ایران میگه تهران آماده محافظت از نظام سیاسی عراق در برابر سقوطه. و ملاقات سرنوشت ساز زلنسکی با ترامپ پیش از سال نو میلادی. کیف میگه درباره تضمین‌های امنیتی و قلمروی اوکراین با رئیس جمهوری آمریکا صحبت میکنه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. وزیر خارجه جمهوری اسلامی در نشست تبیین سیاست‌های خارجه کشور با اشاره به ناتوانی حکومت در رفع تحریم‌ها گفته از هزینه تحریم‌ها باخبره، اما تحریم‌ها به گفته او برکاتی هم داره. در این حال عباس عراقچی که در اتاق بازرگانی اصفهان صحبت می‌کرد گفته توطئه‌ای برای تشدید فشار اقتصادی و افزایش نارضایتی‌های اجتماعی در جریان تا از این طریق از درون به نظام ضربه زده بشه. ما بپذیریم که تحریم هست و بپذیریم که با تحریم هم میشه زندگی کرد. تحریم هزینه‌های خودشو داره. باز کسی از من نگه که عراقچی نمیدونه تحریم یعنی چی. چرا؟ من میدونم تحریم یعنی چی، هزینه‌هاشو میدونم یعنی چی، مشکلاتشو میدونم یعنی چی، ولی برکاتش هم میدونم یعنی چی. بعد از صحبت‌های عباس عراقچی درباره برکات تحریم، شمار زیادی از بینندگان ایران اینترنشنال با ارسال پیام به این سخنان واکنش نشون دادن. بخشی از اونها رو با هم ببینیم. عراقچی گفته تحریما برکت داره. راست میگه، تحریما برای خودشون برکت داره، برای بچه‌هاشون، ولی برای ما مردم غیر از بیچارگی، فقر، ناامیدی جوونامون، بدبختی چیزی دیگه ای نیست. خدا لعنتت کنه. خدا لعنت کنه جمهوری اسلامی رو. خدا لعنت کنه خامنه ای رو. سلام. آقای عراقچی در اومده میگه تحریم یه برکاتی هم داشت. خواستم بگم آقای عراقچی، برکات تحریم اینه که یخچال من جوون 37 ساله باید اینجوری خالی باشه. 4 ماه بیکارم، اینجوری باید یخچالمون خالی باشه. برکات تحریم فقط برای تو آقازادهاتون و امثال آقازادهاتون بود. همکارم محمد ماشینشان از استودیوی ما در واشنگتن و مرداد قاسمفر روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل ایران از ویرجینیا با ما هستند. با محمد شروع میکنم. من میفهمم کشوری مثل چین شاید بگه زیر فشارهای آمریکا مثلا ریز پردازنده هایی در داخل کشور تولید کردن، ولی آن چیزی که عباس عراقچی میگه، آخه من هر نگاه میکنم به هر طرف هیچ نشانه‌ای روی زمین نداره که هیچ برکاتی تحریم‌های بین‌المللی علیه ایران داشته باشه. اینطور نیستش که الان در قله‌های تولید هوش مصنوعی هستند یا از نظر فناوری یا وضعیت اقتصادی هیچ توسعه معناداری در ایران پیدا کرده باشه. به چه چیزی او برکات میگه؟ درست میگی فرداد، ولی همونطور که بینندگان هم اشاره کردن و تا جایی که به علم اقتصاد مربوط میشه تردیدی وجود نداره که تحریم ها حتما برکاتی هم داره. مسئله اینجاست که هزینه تحریم از جیب چه کسی پرداخته میشه و این برکات به جیب چه کسی واریز میشه. در اقتصاد سیاسی تقریبا همه مکاتب این رو تایید میکنن و شکلگیری یه داینامیکی رو پیش بینی میکنن که 100 سال پیش، حالا برای اولین بار جایی که مطالعه شده در امریکا اتفاق افتاده، بین واعظان یک ممنوعیت فروش الکل و قاچاقچی‌های الکل در نهایت، و اون بروس یاندل که این رو بررسی کرده در دانشگاه جورج میسن به این جمع‌بندی رسیده که به مرور خواسته یا ناخواسته بین این دو گروه یه تعاملی شکل میگیره و اینها همگرا میشن.
عین همین داینامیک رو ما امروز در ایران هم داریم و اتفاقا جالبه که آقای عراقچی هم اونجا داره به واعظان تحریم و کاسبان تحریم با اونها داره صحبت میکنه. وقتی که تحریم ایجاد میشه خب طبیعتا رقابت از بین میره، شفافیت در اقتصاد از بین میره، هزینه مبادله بالا میره، انواع و اقسام محدودیت‌ها و ممنوعیت‌های شکل میگیره که تمام اینها برای خودشون یک کسب و کارهایی هستن که ما به مجموعه اینها میگیم کاسبی تحریم. این کاسبی تحریم درسته که به ضرر مردم ایران در نهایت تمام شده، اما در بینش به مرور جمهوری اسلامی اصلا ساختار اقتصاد سیاسیش طوری پوست اندازی کرده، طوری خودش رو باز تعریف کرده که متناسب این شرایط جدید یه منافعی داشته باشه و از این شرایط نفع ببره. کار امروز به جایی رسیده که برداشتن تحریم ها، رفع تحریم ها تمام اون کاسبی ها رو برهم میزنه، به طور کلی ساختار اقتصاد سیاسی جمهوری اسلامی ایران رو نابود میکنه. تمام اون گروه های ذی‌نفعی که الان شکل گرفتن در طول سالهای اخیر، اینها از برکات تحریم منتفع شدن، تمام اون منافع رو تحت الشعاع قرار خواهد داد و به همین خاطری که در نهایت می‌بینید چون این مقاومتی شکل گرفته، کار به جایی میرسه که تریبون اصلی دیپلمات اول ایران متمرکز میشه روی برکات این تحریم. درست میگی، برکاتی در کار نیست. حتی در مورد چین هم که مثال زدی، اون یه بازار خیلی استراتژیکه بین قدرت اول و دوم در دنیا و در اون مورد خاص هزینه و فایده اقتصادی برای چین توجیه داره که بخواد سرمایه‌گذاری کنه به ضرر تا اینکه خودش رو در اون صنعت ویژه برسونه با آمریکا یا حداقل نزدیک کنه. اما اون مدلی که ما امروز در ایران باهاش مواجه هستیم محدود به یک صنعت خیلی خاص و استراتژیک نیست. کل اقتصاد ایران الان زیر فشار تحریم هاست و کل این ساختار متناسبش تغییر کرده عملاً. آقای قاسم‌فر، یکم شبیه یه حرف کودکی به نظر میمونه که میگه اصلا هم درد نداشت بعد از اینکه به او آمپولی تزریق کردن. آن چیزی که وزیر خارجه ایران داره میگه با تمام سیگنال هایی که چه در بازار میبینیم چه در حرفای مقامات و شهروندان ایرانی میبینیم کاملا در تناقض و تفاوته. بله متاسفانه همینطوره. ببینید این صحبت آقای عراقچی رو باید توجه بکنیم که صرفا نه یک لغزش زبانی یا یک کلام تبلیغاتی نیست. این در واقع یک جور دریچه است به اونچه که در منطق درونی حکومت جمهوری اسلامی در بیش از 4 دهه نزدیک 5 دهه گذشته ما دائما شاهدش بودیم، در حکومتی که از طریق ایدئولوژی و با فضیلت سازی از رنج عمومی عملا داره ناکارآمدی و بیکفایتی خودش رو مدام در حال پوشاندن هست. در چنین وضعیتی که تحریم در جمهوری اسلامی نه فقط تحمل میشه بلکه به یک مدل حکمرانی تبدیل میشه. دلیلی هم که آقای عراقچی چنین صحبت به گفته شما واقعا دیگه الان در گوش شنوندگان و مخاطبان ایرانی کودکانه‌ای در واقع میاد و برکت برای تحریم تعریف میکنه، ناشی از همینه. ببینید حکومت‌هایی که مثل جمهوری اسلامی ناچارند وقتی که مثلا وعده‌های رئیس جمهورش که با وعده رفع تحریم تونسته رأی از مردم بگیره و بر کرسی ریاست جمهوری بشینه و به طور مطلق نه تنها نمیتونه این تحریم رو رفع بکنه بلکه فرسنگ‌ها فاصله میگیره از آنچه که پارسال حتی همین نظام جمهوری اسلامی درش درگیر بود، یعنی تحریم‌ها پیچیده‌تر، عمیق‌تر و دردناکتر میشه برای جامعه ایران. دو راه بیشتر نداره، یا اینکه دستا رو ببره بالا و اعلام شکست در اداره اقتصادی یک مملکت بکنه و زیر مجموعه خودش بکنه، یا اینکه شروع کنه به بازتعریف شکست. و دقیقاً جمهوری اسلامی همین کارو میکنه، شکست رو باز تعریف میکنه. در چه معنا؟ در معنای که خیر اگرچه ما میدانیم اما، و پس از این اماست که شروع میکنه به مجموعه‌ای از صحبت‌هایی که بیشتر به یک دروغگویی و در چشم مخاطب خیره شدن و علیه یخچال‌های خالی او که ما در ویدیوی پیشین شما هم دیدیم، علیه حساب بانکی خالی او، علیه آینده تهی او، شروع میکنه به بافتن
کلماتی که بجز در واقع افزودن بر یا پوشاندن مجموعه فساد، مجموعه راندخارهای درون حکومت، مجموعه در واقع سرتاپای حاکمیتی که دیگه دا مغز استخوان فاسد شده، چیز دیگری واقعا از اون نمیشه برداشت کرد. آقایان لطفاً با ما بمونید. بخش دیگری از این بعضی از پیام‌های ویدئویی که مخاطبان ما فرستادن درباره همین تاثیر تحریم‌ها بر زندگی اونها رو داریم که میخوام پخش کنیم. آقای عراقچی، شمایی که میگی آره تحریم‌ها نعمته و میشه چیز کرد، ایشالله آه مردم شما رو بگیره. شما تو صف مرغ یخی وای نسادی، شما برنج هندی یا برنج پاکستانی که 500 تومن بوده شده 3 برابر قیمت نخوردی. شما تو فشار معیشتی نیستی که میگی آی فلانه 20 ساله. ایشالله خدا آه مردم ایران شما رو بگیره که میای همینجوری برای خودت چیزی میگی. یه پیغام داشتم برای آقای عراقچی که تریبون گرفته دستشو از برکات تحریم میگه. تمام وزرای خارجه جمهوری اسلامی فقط سیاست‌های ولایت فقیه رو دارن اجرا میکنن. مردم ایران فراموش نکردن که وقتی یه نفر بخواد جای 90 میلیون تصمیم بگیره، میشه این که برجامو از دست میده، غنیسازی 20% و 5% از دست میده و الان کارش به جایی رسیده که اصلا غنیسازی نمیتونه انجام بده. آقای عراقچی، برکت دوست داری؟ اگر برکت دوست داری بیا جای ما مردم زندگی بکن، بیا با هم دیگه بریم سوپرمارکت خرید بکنیم، قبضای ما رو پرداخت بکن، بدهی‌های ما رو پرداخت بکن، بدبختی‌های ما رو تماشا بکن تا از برکات تحریم ببینی چقدر داره توی زندگیمون تأثیر میذاره. سال 96 من یخچال فریزر قسطی 4,900,000 تومان خریدم. الان یخچال فریزر هیچی قیمتش نباشه تو بازار امروز نزدیک به 200 میلیون تومان پولشه. حالا ادامه صحبتم بر اینه، برکت ما از تحریم این بوده. یخچال 200 میلیون تومانی حتی به اندازه 1 میلیون تومان هم توش جنس من ندارم. همچنان با مهمانان برنامه هستیم. محمد، حدس میزنم یه موقعی مثلا سالهای اوایل بعد از انقلاب شاید حرفا این چنینی رو میشد دست کم به بخشی از جامعه فروخت که تجربه چندانی با یک ایران زیر تحریم‌های بین‌المللی طولانی نداشتن، ولی الان بعد از بالای 4 دهه دیگه بیشتر شهروندان دریافتند که هزینه اقتصادی و سیاسی یک حکومت یاغی که زیر تحریم‌های این چنینی هست بر زندگی اونها چه معنایی داره. دقیقاً همینطوره. حالا یه داینامیکی رو من به این اضافه میکنم، اون این که 46-7 سال پیش اصلا این ایدئولوژی انقلابی جمهوری اسلامی از طرف که آقای خمینی اون رو مطرح میکرد و طرفداری میکرد، این به هر حال طرفدارانی داشت، خیلی ها رو قانع میکرد با اون درکی که اون موقع وجود داشت و اون شور انقلابی که شکل گرفته بود و شاید همون کافی بود برای اینکه به هر حال انقلاب اسلامی یک سری طرفدارانی داشته باشه. ولی بعد که آقای خامنه ای به هر حال روی کار آمد، در ابتدا هم ایشون به هر حال اون روی کار آمدنش یه قدری متزلزل بود و برای اینکه قدرتش رو تثبیت کنه به مرور من معتقدم که یک بازار در واقع وفاداری رو ایجاد کردند و به هر حال ایشون دیگه ایدئولوژی رو نمیتونست اون قدری که مثل آقای خمینی پیش ببره و در نهایت این ایدئولوژی هرچند که همچنان وجود داره اما یه جنبه ترانزکشنالی پیدا کرده، یعنی اینکه پذیرفته شده در ساختار جمهوری اسلامی برای اینکه شما طرفدار باشید حالا شعارهای ایدئولوژیک رو میدید ولی باید یه نفع اقتصادی، نفع مالی هم داشته باشید. در حال حاضر هیچ کس دیگه خیلی به اون ایدئولوژی اعتقادی نداره، ممکنه حتی حرفش رو بزنن، اما چیزی که به هر حال بدنه طرفداران جمهوری اسلامی عملاً کسانی هستن که از این به این بازار وفاداری دسترسی دارن، ازش بهره مند هستن، همین کاسبان تحریم و بیزنس هایی که حولش شکل گرفته. در نتیجه بقای جمهوری اسلامی در گروه ادامه یافتن این بیزنس مدل، یعنی باید این منافع وجود داشته باشه تا طرفداران جمهوری اسلامی از سفره انقلاب تغذیه کنن، به خاطر اینکه اون ایدئولوژی دیگه خیلی براشون اهمیتی نداره، این منافعی که اهمیت داره. به عبارت دیگه چیزی که جمهوری اسلامی رو سر پا نگه می‌داره همین فساد و ریخت و ریزها و لفت و لیزهای تحریمه
که عملا سرپا نگه داشته جمهوری اسلامی رو و اگر اینها از بین بره چیزی از جمهوری اسلامی باقی نمیمونه. در مورد مردم تردید وجود نداره که مردم به جمع‌بندی رسیدند که نه این ایدئولوژی و نه این مدل اقتصادی هیچ کدوم قادر نخواهد بود براشون توسعه و رفاه و یک زندگی نرمال به ارمغان بیاره و تردیدی از این بابت بین مردم ایران دیگه باقی نمونده. آقای قاسم‌فر، در این حال مشخصه که حتی وزیر خارجه ایران علیرغم لفاظی‌های این چنینی میدونه که این موضوع تحریم‌های بین‌المللی به خصوص با فشار اقتصادی فعلی میتونه تبدیل به یک موضوع جدی امنیت ملی دست کم از منظر جمهوری اسلامی بشه، چون حرف از فروپاشی از درون نظام هم میزنه. بله قطعا آقای عراقچی و در واقع سایر اجزای دولت آقای پزشکیان و همینطور هسته اصلی قدرت آقای خامنه‌ای و سپاه کاملا میفهمند و میدانند و مسلح هستند به اطلاعاتی که داره به چه سمتی کشور رو میبره. اما چرا نمیتونن یا نمیخوان اساساً دست بزنن به این وضعیت؟ به خاطر اینکه اگرچه تحریم‌های بین‌المللی برای جمهوری اسلامی، برای مردم ایران هزینه‌های مرگباری داره و برای خود ایران آینده بسیار تباهی رو ترسیم میکنه در فضا، اما برای جمهوری اسلامی ستون فقرات یک اقتصاد رانتی و فاسد رو میسازه. ببینید تحریم 2 برکت به قول آقای عراقچی برای جمهوری اسلامی دارد که به خاطر همینه که خیلی هم ناراحت نیستن از اینکه تحت تحریم هستن. یکی در حوزه اقتصادی، ببینید ساختار جمهوری اسلامی الان از جزایر پراکنده مشترک المنافعی تشکیل شده، مدت هاست این اتفاق افتاده که دارن از اقتصاد رانتی و اقتصاد تاریک ایران بدون نظارت و بدون نور رسانه ها بر این تاریکی ها دارن نهایت بهره برداری رو میکنن و زالووار دارن میدوشن به نفع خودشون، به نفع حلقه های خیلی کوچکی که در درون نظام هست. آقای خامنه‌ای هم میدونه که چسب در واقع این گروه ها به هم دیگه که بتونن زیر پرچم جمهوری اسلامی، زیر چتر جمهوری اسلامی بمونند، همین رانت هایی است که به اینها میده، همین امکاناتی است که به اینها میده، ارزهایی است که بازارهای تاریک ارز هست که در واقع اینها دارن ازش استفاده میکنن و سایر اتفاقاتی که کاسبان تحریم، این اصطلاح کاسبان تحریم هم جالبه که اختراع خودشونه، ما نمیگیم، خودشون اختراع کاسبان تحریم کردن، این اینقدر بدیهی است. پس در امر اقتصادی عملا داره به نوعی کمک میکنه به این رانتخورها که بتونن در دل تحریم بهتر در تاریکی کنار جمهوری اسلامی بمونن. اما یک کارکرد امنیتی هم داره. کارکرد امنیتیش برای این نظام این هست که از یک طرف تمام اعتراضهای معیشتی رو امنیتی میکنه، بنابراین سرکوبش رو توجیه پذیرتر و آسانتر میکنه و از طرفی با احاله بیکفایتی و ناتوانی ذاتی سیستم به خارج کشور عملاً خودش رو مبرا میکنه و دستان خودش رو از این وضعیت میشوره. به همین خاطره که در تحریم ما الان در اوجش هست، ولی میدونیم که در نیم قرن گذشته جمهوری اسلامی دائم با مسئله تحریم درگیر بوده و تحریم رو تبدیل کرده، اینطور که عرض کردم در ابتدای صحبتم، به یک مدل حکمرانی و اساساً از این وضعیت داره تغذیه میکنه. بنابراین ما در شرایطی هستیم که آقای عراقچی برای عادی سازی تداوم بنبست مجبوره که از تحریم به عنوان برکت نام ببره و در این حال با این کارش، با این کلامش پیامی هم به درون سیستم میده که به اونها میگه که نگران نباشید، هنوز کشور برای ما قابل اداره و قابل کنترل، به رغم همین خطر فروپاشی هم شما بهش اشاره کرد. ممنونم از هر دوی شما آقایون، مهرداد قاسم‌فر روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل ایران از ویرجینیا و محمد ماشینچیان همکارم از استودیو ما در واشنگتن. سفیر جمهوری اسلامی ایران در عراق میگه تهران در صورت دریافت درخواست رسمی از بغداد آماده حفاظت از نظام سیاسی این کشور در برابر سقوط. این صحبت‌ها در حالیه که گمانه‌ها درباره آینده گروه‌های مورد حمایت ایران در عراق و فشارهای آمریکا و اسرائیل برای انحلال یا خلع سلاح اونها بیشتر شده. در همین حال رسانه‌های عراقی گزارش دادن نیروهای هشت شبی از طیف‌های مختلف مسلح و وابسته به جمهوری اسلامی جمعه 5 دی در یک رژه خیابانی در بغداد شرکت کردند. این تجمع در واکنش به فشارهای آمریکا برای خلع سلاح گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی و در سالگرد کشته شدن قاسم سلیمانی و ابو مهدی مهندس برگزار شد.
كلا كلا إسرائيل كلا كلا إسرائيل نعم نعم للشهداء نعم نعم للشهداء نعم نعم للشهداء نعم وأن هناك شمسا للعدالة والحق ستشرق على كل هذا العالم. نحن الذين ينتظرون الفرج في ثقافتنا وفكرنا وماضينا كل هذا التراث. مهرداد فرهمند تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول به ما پیوسته. آقای فرهمند 2011-12 نیستش که جمهوری اسلامی به کمک بشار اسد رفته بود و توان قابل توجهی داشت. به نظر میرسه که الان یه نفر به خود جمهوری اسلامی باید کمک بکنه تا سقوط نکنه. واقعا چقدر تهران در موقعیتی هست که بخواد منافعش رو در عراق همچنان حفظ کنه؟ خب این حرفی که نقل کردید از سفیر ایران یکی از مصادیق حرفای نسنجیده است که ما از اخیراً به خصوص بیشتر داریم میشنویم از مسئولان ایرانی و این از دو جانب نسنجیده است. از یک سو فشار رو بر روی متحدان ایران در عراق بیشتر میکنه، مخالفان اونها رو دستشون رو قوی‌تر میکنه و از طرف دیگه برای خود همین متحدان ایران در عراق هم تحقیرآمیزه، به دلیل اینکه گویا اونها ناتوان هستن از اینکه بتونند که از نظام سیاسی عراق پشتیبانی بکنن و ایران میگه که ما مانع سقوط نظام بخوایم بشیم و اصلا بحث سقوط نظام سیاسی عراق هم نیست. موضوع این هستش که گروه‌های همپیمان با ایران در عراق اونها خیلی بهتر نشون داده، تجربه نشون داده که خیلی بهتر از مسئولان در تهران تونستن که وضعیت خودشون رو اداره بکنند و خودشون رو با واقعیت‌های موجود تطبیق بدن و آینده خودشون رو تضمین بکنن و اگر ایران به کناری بنشینه اونها بهتر شاید بتونن که این فشاری که زیرش هستند رو به نوعی از سر بگذرونن و تصمیم مقتضی رو دربارش بگیرن. این که موضع‌گیری هم که این مسئول ایرانی کرده تأثیری نخواهد داشت برای اینکه اونها چگونه بخوان تصمیم بگیرن. آقای فرهمند، حالا من جزئیات وضعیت سیاسی عراق رو با ریزه‌کاریاش دنبال نمی‌کنم. آیا واقعا اونطور که سفیر ایران میگه خود دولت مرکزی عراق در خطر سقوط یا بیشتر گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی هستند که در خطر خلع سلاحن؟ ببینید این مسئله فشار برای خلع سلاح روی گروه‌های همپیمان با ایران خیلی زیاده، ولی همین حالا هم یک راه چاره‌های خودشون دارن براش میاندیشند. حتی بعضی از اونها اظهار نظرهایی کردن که به معنای استقبال از خلع سلاح تعبیر شده. این مهم بدونیم که وضعیت این گروه‌ها خیلی متفاوته با وضعیت مثلا حزب الله در لبنان، به این دلیل که اینها در ساختار سیاسی و اقتصادی عراق در هم تنیدند. اینها جناح سیاسی که نمایندگیشون میکنه برنده انتخابات اخیر عراق شده و اینا بخش مهمی از شاکله نظام سیاسی حاکم بر عراقند و به هر حال آمریکا اگر که بر اینها فشار بیاره بر روی مسئله سلاح، اما نمیتونه اینها رو از ساختار سیاسی و اقتصادی عراق حذف بکنه. الان برخی از همین سران این گروه‌های شبه نظامی میگن که ما بیایم اشکال نداره، ما سلاح رو میذاریم کنار ولی در عوضش دست بالا رو از لحاظ سیاسی و اقتصادی خواهیم داشت و بلکه این دست بالای ما تقویت هم خواهد شد و آمریکا هم ناچاری که بپذیره این وضعیت رو و اگر که در آینده زمانی اقتضا کرد که دوباره سلاح به دست بگیریم، به دلیل توان اقتصادی و سیاسی که داریم هر وقت بخوایم میتونیم 2 مرتبه مسلح بشیم. حتی موضوع خود کنار گذاشتن سلاح هم یک روند پیچیده‌ای داره که اون خودش میتونه زمانبر باشه، میتونه در واقع شبیه آنچه که در لبنان هم انجام شد. در لبنان هم گروه‌های فلسطینی اومدن یه سری سلاح‌های فرسوده‌شون رو اونجا تحویل دادند و به معنای خلع سلاح گروه‌های فلسطینی تعبیر شد و خیلی هم تبلیغات روش شد. اینجا هم میتونن که به انواع اقسام شیوه ها متوسل بشن برای اینکه این مسئله خلع سلاح رو به نوعی به یک پروسه زمانبر و فرسایشی تبدیل کنن. به حال راهکارهای زیادی پیش روشونه و براشون خیلی مهمتر این هستش که در سیاست و اقتصاد عراق حضور پررنگ داشته باشند. مسئله سلاح براشون ممکنه که حتی از اهمیت هم بیفته. اگر هم اینها ناچار بشن زیر فشار آمریکا هشت شعبی بیاد در ارتش عراق ادغام بشه، این هم باز معنی این هستش که یک بخش بزرگی از ارتش عراق رو اینها کنترلش در دست خواهند گرفت. در نتیجه اوضاع به اون شکلی که در تهران تصور میشه
وخیم نیست برای این گروه‌های شبه نظامی عراقی. ممنونم از شما. مهرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول. نیروهای جدایی طلب در یمن موسوم به شورای انتقالی جنوب عربستان سعودی رو به انجام حملات هوایی علیه این نیروها در شرق این کشور متهم می‌کنند. این نیروها که مورد حمایت امارات متحده عربیان گفته حملات ریاض ساعتی پیش رخ داده. این خبر بعد از اونه که شورای انتقالی درخواست عربستان برای عقب نشینی از استانهای حضرموت و مهره رو رد کرده و گفته عملیاتش برای قطع مسیرهای تامین حوثی‌های همسو با ایران ادامه داره. بنا به گزارش‌ها دست کم 2 نیروی این شورا کشته و 12 نفر زخمی شدند. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن، به ما پیوسته. خانم برادوس، به زبان ساده به ما بگید دقیقاً این معنیش چیه در یمن روی زمین؟ زبان ساده‌اش اینه که چیزی ما شبیه سوریه رو داریم می‌بینیم، چیزی که شرع و نیروهاش مستقیما به طرف پایتخت رفتن، تصرف کردن. یعنی این چیزیه که در سطح جهانی دیده میشه به اینکه این نیروهای جدایی طلب جنوب یمن می‌خواهن همان سناریوی سوریه رو تکرار کنه و به مرکز حکومتی که از نظر بین‌المللی بهش اعتراف میشه، حکومت یمن، به اون مرکز برسن و حکومت خودشون رو اعلام کنن. حالا نیروهای جنوبی یمن که قدرت در جنوب یمن رو دارن، همپیمان بودن با دولت الان رسمی یمن، گروهایی بودن که علیه حوثی‌ها همپیمان بودن. قسمت جنوبی رو اماراتی‌ها حمایت میکنن و دولت قانونی یمن رو عربستان حمایت میکنه و قسمتی که الان خب برای مدت کوتاهی ما در منطقه، مخصوصا اگه کل خاورمیانه رو در نظر بگیریم، کشورهای حوزه خلیج فارس در نظر بگیریم، با تنش‌هایی که بین امارات و عربستان بود، به عربی میگن هدوء، یک آرامی در بین این دو تا کشور وجود داشت که میگفتیم خب این احتمال داره که خب اینا این تنش‌های زیادی که بین دو کشور هست به خاطر قدرت گرفتن ترکیه و قطر در منطقه یه آرامشی بین دو کشور ببینیم. ولی چیزی که در اوایل دسامبر این ماه، یعنی اوایل این ماه و اواخر نوامبر ما شاهدش بودیم، این بودیم که این نیروهای جنوب یمن شروع کردن به حملاتی که این قسمت‌های تحت کنترل دولت قانونی یمن رو در تصرف بگیرن، مخصوصا استان‌هایی که نفتخیزن و قسمت اعظم نفت یمن خب در دست دولت یمن بوده. الان این قسمت‌ها رو این نیروها دارن کنترل میکنن که خب پروینس‌های استان‌های شرق یمن هم میشن. برای همین میشه گفت که اون قدرتی که الان عربستان ازش میترسه و اون تنشی که بین امارات و عربستان کم شده بود، از ماه اول این ماه شدید شده به خاطر موضوع یمن و عربستان الان خودش به نظر من در موقع خیلی بدی داره میبینه. خب از یه طرف میدونیم ورود عربستان به جنگ یمن با شکست مواجه شد، نتونست حوثی‌ها رو از قدرت پایین بیاره یا قدرت از حوثی‌ها بگیره و اونجا با اون شکست و اون بیشتر شدن فشارهای بین‌المللی علیه عربستان رو ما شاهدش بودیم در جنگ یمن و وقتی بیرون رفت الان یک موضع دیگه به وجود اومده. عربستان این الان حملاتی که در موردش میشنویم که به این گروه‌ها کرده در دفاع از دولت قانونی یمن، این سوال پیش میاره آیا عربستان بار دیگر به وارد جنگ یمن خواهد شد یا فقط یک عملیات محدودی رو انجام خواهد داد و با امارات بر سر توافق بین این نیروهای جنوبی یمن و دولت قانونی یمن به یک توافقی خواهند رسید برای اینکه عربستان دوباره پاش به جنگ داخلی یمن باز نشه. من احتمال این گزینه رو بیشتر می‌بینم که باید توافقاتی صورت بگیره، چون که از هر لحاظ که داریم در نظر می‌گیریم که آیا دولت الان قانونی یمن میخواد با حوثی‌ها هم پیمان بشه که احتمالش خیلی پایینه. درسته با حوثی‌ها خب در مرزهای خاکی که دارن الان درگیر هستن، قسمت‌هایی از دولت یمن در محاصره کامل حوثی‌ها هستن، شهری که مورد تصرفشون هست و از یه طرف آیا با دولت‌های با نیروهای جنوب می‌خواهن هم پیمان شون. از نظر نظامی اگه در نظر بگیریم خب نیروهای جنوب یمن الان قوی هستن، نیروهایی که خب می‌دونیم جنوب یمن یک منطقه کاملا جدا بوده از سال 1967 تا 99. برای همین هم هست احتمال اینکه موافق باشن بیشتر است. خانم برادوس، اماراتی الان منافع قابل توجهی در یمن دارن، به خصوص در اون جزیره استراتژیک سقوطرا یا سوکوترا. عملا دیفکتو به نظر میرسه که خاک امارات به حساب میاد، به شکلی پرچم‌های امارات اونجا برقرار هست، پروازهای حتی تجاری هست برای سفرهای سیاحتی و برخلاف مثلا عربستان سعودی و قطر در سیاست خارجی در نگاه به منطقه، معمولا ابوظبی و ریاض خیلی نزدیک به هم هستن و برادرانه به شکلی رفتار میکنن. چقدر فکر میکنید که یمن این پتانسیل رو داره که تبدیل به یک نقطه
عطف بحرانی بشه در روابط عربستان و امارات؟ حالا من زیاد موافق طرح برادرانه بین دو کشور نیستم، چون که واقعا رقابت‌های بین عربستان و امارات خیلی زیاد بوده. مثلا با سیاستی که الان امارات داره، امارات بیشتر در حتی مثلا در لیبی در نظر بگیرین از هفتار داره حمایت میکنه، در سودان در نظر بگیریم، در سومالی، یعنی سیاستی که الان امارات داره، امارات به نظر من از یک سیاستی داره پیروی میکنه برای نفوذ، برای قدرت در منطقه. نمیخوام تشبیهش کنم به سیاست جمهوری اسلامی گروه شبه نظامی. امارات یک کشوری که میخواد بازی کنه در منطقه با قدرت گرفتن، با حمایت از این گروه‌هایی در این کشورهایی که دچار در جنگ داخلی شدن و اون گروه رو به قدرت برسونه و اینجا با دولت مرکزی که خودش به قدرت رسونده همپیمانی درست کنه. حالا خب در آفریقا در مورد این صحبت میشه، امارات به خاطر اینکه دنبال طلای آفریقاست، در همین گروه‌های جنوب لبنان، جنوب یمن، در مورد تصرف نفت یمن صحبت کردیم و اینجا نشون میده که اماراتی که در رقابت هست، نه تنها با قطر، خب شدیداً با عربستان در اول هم در رقابت بوده. حتی اگر برگردیم به بحث‌هایی در مورد ناسیونالیسم عربی، این دو تا کشور حتیشون سرمایه‌گذاری کردن در منطقه که ناسیونالیسم یا نشنالیسمی که موج سومش در منطقه هست رو هر دو تا سرمایه‌گذاری کردن. بس در مورد رقابت اینها رقابت طولانی وجود داشته، ولی در این موقعیتی که الان توش هستیم، به نظر من زمینی که عربستان تا حدودی باخته به قطر، یا من بهش میگن کمپ قطر و ترکیه که کمپی قوی بوده در تاثیر گذاشتن در منطقه، اینجا اگر عربستان یمن رو به امارات ببازه، علنا عربستان قدرت یا هژمونی که ما سه گوشه هژمونی در منطقه خاورمیانه داریم، ایران، ترکیه و عربستان بوده. عربستان داره اون هژمونی خودش و اون نفوذ خودش رو از دست میده. درسته در سوریه داره سعی میکنه از نظر اقتصادی برگرده، راههایی که همپیمانی که میخواد با شرع داشته باشه از نظر اقتصادی بتونه قدرت خودش اونجا در همپیمانی یا هم در روابط دیپلماتیک و اقتصادی با سوریه درست کنه که نخواد اون از دست رفتن قدرتش رو در سوریه ببینه. ولی فعلا چیزی که داریم میبینیم اینه که هژمونیش کمتر شده و برای همین هم هست ممکنه این حرف خیلی انتقاد رو به دنبال داشته باشه. به نظر من برای عربستان بخواد با اسرائیل حتی روابطش رو نرمال کنه، روابطش رو بهتر کنه، این یکی از گزینه‌هاییه که عربستان نگاه میکنه. در این تغییراتی که خاورمیانه جدید ما داره نشون میده، کشوری مثل امارات داره سعی میکنه از این تغییرات نه تنها در خاورمیانه، در آفریقا هم استفاده کنه و اون قدرتی که کشور کوچیک مثل قطر به دست آورده، امارات هم میخواد یکی از این قدرت‌ها باشه. ممنونم از شما. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن. ولادیمیر زلنسکی رئیس جمهوری اوکراین پس فردا یکشنبه با دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا در اقامتگاه شخصیش در مارالاگو در فلوریدا دیدار میکنه. زلنسکی ساعتی پیش گفت این دیدار رو در رو برای بررسی موضوعات حساس از جمله هر گونه مصالحه بر سر واگذاری سرزمین‌های اوکراین ضروریه. زلنسکی پیش از اعلام خبر دیدار یکشنبه با ترامپ از آماده سازی یک طرح صلح 20 ماده‌ای خبر داده بود که بر تضمین‌های امنیتی بلند مدت برای اوکراین تاکید داره. ما دستور کار جامعی داریم که تا پایان هفته آماده می شود و فکر می کنم روز یکشنبه در فلوریدا با رئیس جمهور ترامپ دیدار کنیم. این اسناد را بررسی خواهیم کرد و همانطور که گفتم موضوع اصلی تضمین‌های امنیتی است. در این بخش چند سند تهیه شده و خوب است فرصتی پیدا کنیم تا همه آنها را بحث کنیم. موضوع بعدی توافق اقتصادی است که هنوز در مراحل اولیه قرار دارد و باید جهتگیری کلی را مشخص کنیم. آیا مسئله سرزمینی هم مطرح خواهد شد؟ باید بگویم همه موضوعاتی که در آنها سوال یا اختلاف نظر داریم حتما مطرح می شود. خبرنگارمون آرش علایی از استودیوی ما در واشنگتن به ما پیوسته. آرش، هنوز همون دیدار عجیب و غریب اولیه آقای زلنسکی در کاخ سفید با ترامپ به یاد بسیاری هست. تنش‌ها بین اروپایی‌ها و آمریکا هم بر سر کم و کیف توافق احتمالی با روسیه هنوز پا برجاست. چه می‌دونیم در مورد این سفر آقای زلنسکی؟ چقدر احتمالاً واشنگتن و کیف این بار به یک نقطه مشترک نزدیکتر شدن؟ آقای زلنسکی روز جمعه در گفتگو با وبسایت اکسیوس گفته است که روز یکشنبه با دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا ملاقات می‌کنه در ویلای ایلاقیش مارالاگو در فلوریدا و امیدوار زلنسکی که اونجا بتونه به یک چارچوب کلی برسه در مورد
طرح صلحی که آقای ترامپ داره. طرح صلحی که میدونیم 28 ماده داشت، بعد شد 20 ماده، بعد اروپایی‌ها یه مقدارش رو عوض کردن و الان آقایان ترامپ و زلنسکی روی این طرح کار خواهند کرد. این طرحی است که شامل امتیازدهی‌های دردناک خواهد بود برای اوکراین، مخصوصا در سمت شرق این کشور باید بخشی از سرزمین‌های خودش رو واگذار بکنه. اما یک سری از اون تضمین‌های امنیتی که تا حالا راجبش صحبت می‌شد الان در این توافق آقای زلنسکی راجبش صحبت کرده. به نظر می‌آید که امریکایی‌ها پیشنهاد دادن 15 سال یک توافق امنیتی با اوکراین ببندن و بعد هم اگر احتیاج داشتن تمدیدش کنن. آقای زلنسکی میگوید 15 سال کم است، میخواد اون افزایش بده. ضمن اینکه گفته است به اکسیوس که اگر نتواند در مورد اون امتیازدهی‌های سرزمینی در واقع یک مقدار توقع روسیه رو پایین بیاورد، اون وقت یک رفراندوم برگزار خواهد کرد در اوکراین به محض اینکه روسیه آتشبس اعلام کنه و یک آتشبس 60 روزه رو بپذیره. آقای زلنسکی گفته است یک رفراندوم برگزار می‌کند که این شرایط و بعضی از این بندهای طرح ترامپ رو به رفراندوم بگذارد. یک مقام آمریکایی به اکسیوس گفته است که روس‌ها منطق پشت این داستان رو و اون 60 روز آتشبس رو که نیاز هست از لحاظ لوجستیکی برای برگزاری یک رفراندوم میفهمند، اما میخواهند 60 روز کاهش بدن. به هر جهت آقای ترامپ روز یکشنبه قرار است که این طرح رو که در واقع خودش به ابتکار برخی از دوستان خودش و دیپلمات‌های خودش مخصوصا آقای ویتکاف تا به اینجا رسونده به یک چارچوب نهایی برسونن. آقای ترامپ خیلی امیدوار است. چند بارم شنیدیم در طول این چند هفته اخیر میگوید که صلح نزدیک است. از نظر آمریکایی‌ها همین که اوکراینی‌ها دیگه صحبت از این نمی‌کنند که سرزمین‌های خودشون رو نخواهند داد یا یک وجب از خاک خودشون رو نخواهند داد، بلکه الان آقای زلنسکی داره صحبت از رفراندوم میکنه، خودش یک گام مهم به جلوست. ممنونم از تو آرش علی، همکارم از استودیوی ما در واشنگتن. فرشته پزشک کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن به ما پیوسته. خانم پزشک، با فرسایشی شدن این جنگ به نظر میسه که آقای زلنسکی هم دیگه خیلی گزینه‌های زیادی در دست نداره. چقدر فکر میکنید که این بار کم و بیش اون ناچار هستش که به خواسته‌های آقای ترامپ تن در بده؟ درسته، هم فرسایشی شده جنگ، هم به هر حال داره میبینه که اختلاف بین جبهه غرب پیش اومده. اروپایی ها نمیتونن اون میزانی که کمک لازم هست رو در اختیار اوکراین قرار بدن. از نظر سرباز و نیروی انسانی با کمبود مواجهه و فشار آمریکا هم خب به قوت خودش باقیه و از به همه این دلایل به نظر میاد که داره تمام تلاشش رو میکنه که بهترین دیلی که ممکنه بتونه روی کاغذ همراه با آقای ترامپ باهاش به نتیجه برسن رو بگذاره و وقتی روسیه نپذیره این طرح رو، اون موقع است که میتونه اون وقت باز کارت بازی داشته باشه که لااقل کمی شاید بتونه مانور بده و از آمریکایی ها حمایت بخواد. ولی در حال حاضر واقعا با توجه به شرایطی که جنگ داره جلو میره و اینکه خب اوکراین واقعا وابسته است هم به آمریکایی ها هم به اروپایی ها و روسیه نشون داده که تاب آورده فشارها رو و در ارادهش هم اختلالی به وجود نیامده، چاره‌ای نداره جز این که با آقای ترامپ کار بکنه. فکر می‌کنم این که نتیجه اصلا این تا جایی که تا چند دقیقه پیش لااقل کاخ سفید هنوز تایید نکرده بود که یک شنبه واقعا دیدار میکنند یا نه. اگر که دیدار باشه به این معنیه که حداقل آقای ترامپ و زلنسکی با هم به یک جایی رسیدن، چون ترامپ گفته بود که اگر که نهایی نباشه من دیگه ملاقات نمیکنم با اینها. بنابراین فکر میکنم هنوز نمیتونیم بگیم که واقعا در دسترس هست یا نه، ولی رویه‌ای که داره جلو میره آقای زلنسکی این راه رو براش باز میذاره که اگر روسیه گفت نمیپذیرم، اون موقع سعی کنه از نظر افکار عمومی فشار از آمریکا بخواد که حمایت بیشتری بکنه. موضوع فقط اوکراین هم طبیعتا نیست که اروپایی ها با نگرانی دارن دنبال میکنن این موضوع رو. اگر واقعا یک توافق این چنینی که به از دست رفتن بخش از خاک اوکراین
منجر بشه، حاصل بشه، چه معنایی داره در اون تصویر بزرگتر برای نگاهی که اروپایی ها میتونن داشته باشن به حمایت های آمریکا برای امنیت بلند مدتشون؟ هم خطر بسیار بزرگی برای اروپا است، چون به هر حال میدونیم روسیه اوکراین بزرگترین شاید بخشی از اون روسیه بزرگ هست که در اطلاعاتی که حداقل درز داده شده به نظر میاد آقای پوتین سعی در احیایش داره و اگر که قرار باشه که حملات دیگری صورت بگیره و کشورهای کوچکتری رو بخواد ضمیمه بکنه، این یه طرحیه که دیگه پاپس کشیدن ازش کار سختیه. یعنی ما داریم با یک جهانی مواجه میشیم که این جهان برمیگرده به قبل از جنگ جهانی دوم، اینکه یک کشوری با کشورگشایی و حمله کردن به یک کشور دیگه میتونه مرزهای خودش رو گسترش بده و فقط هم اروپا رو تهدید نمیکنه. یعنی درسته که اروپا در این سناریو و در مورد روسیه با دلهره نگاه میکنه، اما اروپایی ها اگر که بخوان و اگر بتونن با هم متحد بشن به عنوان یک بلوک میتونن در سالهای آینده در منابع نظامیشون اینوستمنت داشته باشن، اون رو بازسازی بکنن و از خودشون تا حدی دفاع بکنن. اما کشورهای کوچکتر بقیه نقاط دنیا، این نظم جهانی که یک صلح تا حدودی پایدار لااقل برای نیمکره غربی و همراه داشتن عملاً از دست رفته است دیگه. یعنی ما با یک دنیایی مواجه میشیم که چند تا قطب مختلف دوباره هستن که این قطب‌ها لااقل یکیشون که روسیه باشه تونسته با حمله به یک کشور بزرگ و همسایه مرز خودش رو گسترش بده و به نظر میاد که احتمالش هست در آینده باز این کار رو بکنه. اروپایی‌ها ممکنه بتونن از خودشون دفاع بکنن، ولی بقیه کشورهای دنیا احتمالاً با مشکلات بیشتری مواجه میشن و سالهای اول احتمالاً پرتنش باشه. ممکنه انگیزه باشه برای اروپا که هم قدرت دفاعی خودش رو افزایش بده و سعی بکنه به عنوان یک بلوک تاثیرگذارتر در مقابل روسیه با هم همکاری بکنن، گرچه که میدونیم بین اروپایی‌ها هم اختلاف جدی فعلا هست. هنوز که توافقی حاصل نشده، نمیخوام خیلی بپرم به مرحله بعدی، ولی اگر حاصل بشه میشه حدسش که خب آقای ترامپ استفاده تبلیغاتی زیادی از اون خواهد کرد به عنوان یک دستاورد بزرگ در دوره زمامداری دومش و یک صلح دیگر به فهرست صلح‌هایی که او معتقده در اون نقش داشته اضافه خواهد کرد. اروپایی‌ها هم احتمالاً بالاخره مدیریت بحران خواهند کرد و اون رو توافقی خوب خواهند خواند. اما برای خود آقای زلنسکی آیا فکر می‌کنید به معنای پایان عمر و زندگی سیاسی او خواهد بود؟ منم با شما موافقم که شاید خیلی نمیشه به سرعت در مورد این فکر کرد که حالا حتما صلح میشه، ولی در نهایت چه الان صلح بشه ولی زمانی که این صلح به نتیجه برسه، خصوصا اگه قرار باشه که اوکراین خاک از دست بده که به نظر میاد به احتمال خیلی زیاد لااقل بخشی از خاکش رو از دست میده، دوران زمامداری زلنسکی احتمالاً با پایان مواجهه و باید صبر کرد و دید که در سالهای آینده چطور بهش نگاه میشه. چون میدونیم دو نگاه در مورد آقای زلنسکی هست، یک نگاهی که به عنوان یک قهرمان ملی بهش نگاه میکنه، یک نگاهی که رهبری که فرار نکرد، ایستاد، جنگید و سعی کرد از خاک کشورش دفاع بکنه، مردم رو با خودش همراه کرد. یه نگاه دیگه هم هست که تحریک کرد و نوع سیاستگذاریش و نوعی که رهبری کرد اوکراین رو باعث شد که روسیه بهش حمله بکنه و وارد تومه روسیه شد. یعنی روسیه پوتین یک دامی رو پهن کرد و زلنسکی هم وارد شد و کشور رو با خودش برد به این پدگاهی که الان نتیجه شده 4 سال جنگ، یا اینکه زودتر میتونست تموم بکنه که قرار بود که به هر حال بخشی از خاک رو بدن و در اختیار روسیه بذارن. من فکر می‌کنم هنوز زوده برای اینکه ببینیم چه اتفاقی برای زلنسکی میفته، ولی به احتمال زیاد زمانی که صلح به دست بیاد پایان زمامداری زلنسکی هم خواهد بود. خیلی خیلی ممنونم از شما. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن با ما. و از شما هم ممنونم که بیننده برنامه 24 امشب بودید. برنامه رو کمی دیرتر مثل همیشه میتونید در صفحه یوتیوب ایران اینترنشنال دوباره ببینید.